فکر می‌کنید که توی یه گروه چه تیمایی باید حضور داشته باشن که آلمان و انگلیس بزرگ موفق نشن از اون گروه صعود کنن؟ توی آیتم امروز طرفداری می‌خوایم به بررسی یکی از گروه‌های مرگ تاریخ ادوار یورو بپردازیم. توی فوتبال ملی خیلی وقتا دیدیم که بزرگترین تیم‌ها که شهرت و افتخارات عظیمی دارن هم سالها ناکام میمونند و همسطح تیم‌های درجه 3 میشن. یه موردش توی ذهن همه ماست. ایتالیا که تو 2 دوره اخیر جام جهانی غایب بوده و آخرین صعودش از مرحله گروهی به همون سال 2006 برمیگرده که اونا موفق شدن عنوان قهرمانی جهان رو به دست بیارن. مورد دیگه مربوط به هلنده، تیمی پرستاره که توی جام جهانی 2014 سوم شده بود، توی 2 تورنمنت بعدی یعنی یورو 2016 و جام جهانی 2018 نتونست جواز حضور رو کسب بکنه، اما داستان شکست تیم‌های بزرگ فقط به این 2 کشور محدود نمیشه. شاید باورتون نشه که توی برنامه امروز هم می‌خوایم بریم سراغ یکی از گروه‌بندی‌های مسابقات یورو 2000. ولی قبلش یادتون نره که کانال طرفداری رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید که از آخرین ویدیوهای ما باخبر شید. خب حسین تو این یورو 2000 ول نمی‌کنی و دوباره برگشتیم به یورو 2000. من چی کارم برو نویسنده ها رو بگی آقا یورو 2000. اول اینکه اسم بگم تصاویری که امروز تو مانیتور پخش میشه زیاد بحثمون روی تصاویر نیست. تو یورو 2000 گروه بندی به شکلی اتفاق افتاد که گروه اول بازی‌ها شد پرتغال، رومانی، انگلیس، آلمان. یه گروهی که هر جوری نگاه می‌کنی گروه مرگ. سید بندیش چجوری بود؟ میگیم پرتغال میزبان، صدرنشین. نه 2000 که بلژیک و هلند بودن، ولی اصلا نمیدونم واقعا دقیق نمیدونم سید بندی چجوری، ولی آخه آلمان قهرمان دوره قبل خب میاد تو گروه اول. آره. انگلیس که میزبان دوره قبل بود و تو نیمه نهایی با همین آلمان حذف شده بود تو پنالتی. پرتغال تیم قدرتمند 2000 که فیگو، نونو گومش همه، و رومانی که جام جهانی 98 رو همه دیده بودیم از گروهش تونسته بود صعود کنه. اونجا با انگلیس و تونس و کلمبیا هم گروه بودن. آره که رومانی صدرنشین شد فکر کنم. آره هم برد، یکیش کلمبیا هم برد. این گروه این 4 تا تیم با این سابقه افتاده بودن توی گروه توی یورو. حالا بازم بخت اولو آدم میده به آلمان و انگلیس دیگه، میگیم آلمان و انگلیس صعود میکنن، حالا پرتغال و رومانی در عین مثلا شایستگی حذف میشن. اما خب حالا دارین تصاویر بازی رومانی انگلیس رو میبینی. رومانی توی بازی آخر 3-2 انگلیس رو برد. یه کامبک خوبم زدن. این گلی بود که گل تساویشونه. دقیقه‌های آخر بازی هم یه پنالتی میزنن 3-2 انگلیس رو میدن. انگلیس کامبک خوب خورد تو اون بازی. یه 3-2 هم از پرتغال خورد دیگه. آره دیگه بازی اولشونو 3-2 به پرتغال میبازن. اون وسط یه بار میان آلمان رو میبرن، یه انتقام یورو رو میگیرن، 1-0 با گل شیرر آلمان رو میبرن. بازی سومشون رو با 3-2 به رومانی میبرن. 2 تا باخت، یه برد، 3 امتیاز، سوم جدول. از اون طرف آلمان هم بازی اولش با رومانی یه مساوی میگیره، بازی دومش رو به انگلیس میبازه، بازی سومش رو به پرتغال میبازه. چندش آلمان پرتغال؟ آلمان پرتغال 3-0 فکر کنم. بزنید من یه دقیقه فکر میکنم. آره آلمان پرتغال 3-0 هتریک کنسیساو. آها درسته. هم بازی کنسیساو که الان مربی این پورتو دقیقاً مربی تاریخی کرد. هیچی آلمان با یه مساوی 2 تا باخت جلوی انگلیسی که حالا کلکل دارن با هم. آلمان 1 امتیاز، انگلیس 3 امتیاز. پرتغال و رومانی به عنوان تیم اول دوم صعود کردن. بعد حالا پرتغال همه دیدیم که تونست تا نیمه نهایی هم بره، تیم شایسته‌ای بود. پرتغالی که فیگو گفتم تیمشون از خیلی قدرتمند بود. اصلا من عقیده دارم که فیگویی که یه دفعه بولد شد اصلا از همون تورنمنت از اون گل اولی که به انگلیس زدن و باعث کامبک شد. دقیقاً. بعد حالا توی اون تیم مثلا نونو گومژ هم بود که فکر کنم شد آقای گل بازی‌ها اگه درست یادم باشه. خیلی ژائو پینتو، روی کاستا تیمشون خیلی دوست داشتنی بود از اون تیپ‌های دهه 90 یعنی که مثلا ژائو پینتو رو همه با اون چسب روی دماغش، هر کی یه کاریزمای خودش رو جدا داشت. رومانی هم که توی جام جهانی 98 هم نشون دادن که یه تیم جنگنده و یک دستی ان. اگه گیورگی حاجی اینجا بازی می‌کرد. نه دیگه اینا آدریان موتوینا اومدن اون نسل 98 چی 98 حاجی بود. آره این که یادت ماهاشون رو همه رو زرد کردن. یه تیم یه دستی ان که شرق اروپا دیگه. آره خاص شرق اروپا. اینجوری شد که از این گروه مرگ انگلیس و آلمان حذف شدن.
پرتغال پرتغال رومانی هست. حالا یه نکته جالب، توی یورو 2004 این روند ناکامی انگلیس ادامه پیدا کرد، گروه صعود کرد، تو حذفی باخت هست شد جلو پرتغال. این ما یه صحبتی داشتیم با هم که پرتغال گربه سیاه آلمانه و انگلیسه. از سال 2002 بررسی کرده بودیم اون برنامه، حتی توی گروهی حتی از 2000 هم میتونیم بیایم عقب‌تر بهشون. اصلا من یادم اون بازی انگلیس 2 جلو افتاد، خیلی بازی چیزی بود، ولی دیگه یعنی اگه حتی اون بازی پرتغال می‌بردن مسیرشون توی این تورنمنت کاملا عوض می‌شد، حتی می‌تونن صعود کنن. بعد آلمان توی یورو 2008 اولین امتیاز تاریخ فوتبال لتونی رو بهشون داد با مساوی که بهشون داد و اونجا هم از گروهش نتونست صعود کنه. یعنی فوتبال آلمان بعد از این ناکامی بعدی توی شوکی فرو رفت که بعد باعث شد توی یورو بعدی که میشه 2012 بتونه تا نیمه نهایی صعود کنه دیگه. بعدش هم که فینال با اسپانیا و یعنی همه تیما این شکلی نهایی با اسپانیا، نیمه نهایی با نه دیگه فینال بود که تورس گل زد از درست 2008. این فراز و نشیبا توی همه تیما هست. آلمانش هم که آلمانه و 1000 سال توی سطح اول فوتبال جهان هستن، یه دوره‌های پیش میاد که یا صعود نمی‌کنن به بازی یا تو گروهی حذف میشن، مثل اتفاقی که الان برای ایتالیا توی جام جهانی افتاد. 2 دوره اینا نتونستن پشت سر مثلا صعود کنن به جام جهانی، اما فوتبال دیگه بالا پایین داره. همین آلمان، اینم بازی انگلیس، آلمان انگلیسی که شیرر یه گل میزنه و انتقام باختشون توی یورو 96 میگن چه فایده. این لباس آلمان هم براشون خوشیوم نبود. اگه یاد باشه کلا سبز میپوشیدن، انگلیس آلمان 5 تا زر همین تنشون. حالا یادم دقیقاً همین سبز پوشیدن تو مونیخ هم بود. آره تو مونیخ، تو اون استادیوم قبلی بایرن بود، المپیک مونیخ. یانکر کارستن یانکر که خلاصه که اینم داستانی هم بود دیگه، دورش با الدایی می‌خورد. اصلا ما همش هرس می‌خوردیم، میگفتیم چرا موقعیت‌ها رو میدن به یانکر، به الدایی نمیدن. و اینجوری شد که 2 تا تیم بزرگ فوتبال اروپا تو یه دوره نتونستن گروهشون صعود کنن. جفتشون هم گل شیرر. این خوشحالی چون که معروف. جفتشون اون بازی هم شیرر بهشون گل زد ولی باز تو یورو 96 باز باخت. اینجا دیگه برد. اینجا هم که بازم یانکر نزد موقعیتو. و آلمان و انگلیسی که حذف شدن و رومانی و پرتغال رفتن بالا. توی جام جهانی 2014 یه همین شرایطی اگه یاد باشه، جام جهانی آره آفرین 2014 انگلیس، ایتالیا، کاستاریکا، اوروگوئه. حالا از این گروه فکر می‌کرد کاستاریکا و اوروگوئه. حالا کاستاریکایی که نواس اصلا از اونجا شروع کرد، مایکل اومانا بعدش اومد پرسپولیس. فکر کنم تو جام جهانی بالاترین رتبه‌ای که یه بازیکن کسب کرد اومد لیگ ایران همین اومانا باشه. فکر کنم رفتن تو 8 تا. آره رفتن تو 8 تا. مثلا ما تو لیگ ایران بازیکن نشیم که تو 8 تا جام جهانی بوده باشه. فکر کن از اون تیم یکی میره رئال مثل نواس، یکی میاد پرسپولیس مثل اومانا. اینم بازی فکر می‌کنم اینم پرتغال انگلیس دیگه. این فرناندو کوتو بود، کاپیتانشون. نه آلمان و پرتغاله. این بازی کنسیساوه، 3 تا گل کنسیساو. همین دیگه. مرسی حسین، ممنونم. مرسی از شما که با ما همراه بودین. یادتون نره که کانال طرفداری رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید که ما سایر برنامه‌ای که چه در مورد یورو و چه در مورد سایر رقابت‌ها می‌سازیم رو تماشا کنید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.